سلام رفقای گل، چطوری؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. خوش اومدید به پارت اول لایف هک های ماینکرافتی. آقا این پارت اول، پارت دیگه‌شم به زودی میاد. شما اگه بیاید یک بلاک ردستون بردارید و سر پیگلین یا پیگلین هد و سر دراگون یا دراگون هد رو بردارید، اینجا یه بلاک ردستون، اینجا هم یک بلاک ردستون بذارید و سر این دوتا ماب رو بذارید رو اینا، میبینید که تکون میخوره. این پیگلین هد که گوشاش تکون میخوره و دراگون هد هم دهنش تکون میخوره. خیلی باحاله. حتما از این لایف ها اگه دوست داشتید استفاده کنید. متوجه پاکر باید باشید. لایک کامنت فراموش نشه و خدا حافظ.